درود بر شما. مدارات بوستر یا افزاینده ولتاژ چجوری کار میکنه؟ من میخوام یک شبیه سازی از این مدار رو براتون انجام بدم به کمک سلف، دیود و خازن و یک رله. رله نقش ماسفت یا کلید زنی تو مدار رو به عهده داره. پس میخوام از فانکشن جنراتور برای حالت سویچینگ استفاده کنم. البته یه مدار دیگه در اینجا آماده کردم به کمک رله که نیازی به فانکشن جنراتور نداره و خود به خود قطع و وصل میشه. خب در این ویدیو قراره چیکار انجام بدیم؟ اولین مداری رو که ساختیم تست میکنیم، ولتاژش رو بررسی میکنیم، بعد شماتیک اون رو کاغذ براتون میکشم و شرح میدم. بعد از مدار دوم که سویچینگ توسط خود رله کنترل میشه استفاده میکنیم، شماتیک اینم براتون میکشم و در انتها اینورتری که در ویدیوهای قبل ساخته بودیم نحوه کارشو که چجوری با یک ترانزیستور شروع به نوسان میکنه براتون هم میکشم و هم شرح میدم. خب ماژول بوستر چجوری کار میکنه؟ زیرشو دقت بفرمایید. فلش زده، یعنی جهت ولتاژ به این سمت. در اینجا ما یک سلف داریم، یک قطعه سویچ کننده، یک دیود، دو تا خازن هم داریم. این خازن ورودی برای ذخیره ولتاژ و حذف ریپل، اینم خازن خروجی. ولتاژ وارد مدار میشه، در سلف به صورت میدان مغناطیسی ذخیره میشه. وقتی ولتاژ قطع بشه میدان مغناطیسی شروع به جمع شدن یا فرو ریختن میکنه. این میدان مغناطیسی حالا تبدیل به ولتاژ میشه. پس ما در سلف یک ولتاژ رو داریم. ولتاژ ورودی وارد شده، با ولتاژ سلف جمع شده، ولتاژ افزایش پیدا کرده و ما در خروجی افزایش ولتاژ رو داریم. این مدار ایزوله نیست. مدارات باک هم ایزوله نیستن. پس ولتاژ ورودی در صورت آسیب دیدن قطعه، همون قطعه سویچینگ، مستقیما به خروجی متصل میشه. خب حالا اینا چه محدودیتایی دارن؟ غالبا توان خروجی با ورودی باید برابر باشه. پس ما نمیتونیم با افزایش ولتاژ جریان زیادی از این بگیریم. اگر ولتاژ ورودی در این مدار زیر 3 یا 3.5 ولت بیاد، مدار دچار خطا میشه به علت ساختار IC و نوع فیدبک. حالا اگه بخوایم جریان بیشتری تو خروجی بگیریم، جریان ورودی هم باید زیاد کنیم. تو این حالت دیگه نباید ولتاژ رو زیر 9 ولت بیاریم. اینم به دلیل ساختار IC سویچینگه. چه نوع IC اینجاست؟ نوشته XL6009. حالا میخوام این مدار رو امتحان کنم. این سلف ورودیه در اینجا، این رله به عنوان IC سویچینگه، این دیود در اینجا قرار گرفته و اینم خازن خروجی. این خازن حذف نویز هست و این دیودی هم که گذاشتم همون دیود هرزگرد روی بوبین رله هست. اول ورودی و خروجی رو ولتاژ گیری میکنیم تا ببینیم در خروجی چقدر به ما ولتاژ میده. من میخوام به کمک فانکشن جنراتور این رله رو راه اندازی کنم. بس سویچینگ هم دست ما هست. ولتاژ مثبت رو اینجا بس میکنم و اینم ولتاژ منفی. فعلا هیچ خروجی نداریم چون اتصالی برقرار نیست. ولتیمتر رو در حالت ولت قرار دادم. ولتاژ ورودی رو چک کنیم. حدوداً 2.6 ولت. پراپ منفی به منفی. پراپ مثبت هم به مثبت. حالا میخوام به کمک فانکشن جنراتور که دیگه تو ویدیو دیده نمیشه، یه سیگنال رو روی بوبین رله تزریق کنم. این گیره فانکشن جنراتور. مثبت به مثبت. منفی رو به منفی میزنم. حالا فانکشن جنراتور رو میخوام روشن کنم. دقت بفرمایید 148 ولت در خروجی داره. فرکانس رو کم میکنم. الان روی 4 هرتز هست. شما قطع و وصل شدن رله رو میبینید. 140 ولت داره. یه حدودا 139 ولت. حالا فرکانس رو به آرامی بالا میبرم. الان فرکانس روی 25 هرتز است. بالاتر میبرم. 28. حالا دوباره کمش میکنم.
پس شما به خوبی نحوه کار IC سویچینگ رو روی رله دارید میبینید. به این حالت قطع و وصل میکنه. من بعدا شماتیک رو براتون میکشم و رو شماتیکم براتون شرح میدم. حالا میخوام یک لامپ رو به خروجی متصل کنم. این یه لامپ LED هست. این خازن ولتاژ داره. اگر بهش دست بزنید دچار شوک میشید وقتی مدار روشنه. چون ولتاژ بالاست. خب لامپ متصله. فانکشن جنراتور روشن میکنم. الان حدوداً 56 ولت داریم با فرکانس 10. فرکانس رو بالا میبریم. الان حدود فرکانس 30 هستم. ولتاژ ورودی همچنان 2.6 ولته. اگر ولتاژ ورودی رو بالا ببرم ولتاژ خروجی افزایش پیدا میکنه. ولتاژ ورودی رو دارم بالا میبرم. حدودا 12 ولت. به نور لامپ دقت بفرمایید. حالا فرکانس رو زیاد میکنم. الان فرکانس روی 62 هرتز است. 62 ولت هم داریم. 57 هرتز. خب همونطور که می‌بینید مدار افزایش ولتاژ خیلی خوبی داره. اگر مصرف کننده رو خارج کنم ولتاژ خیلی بیشتر داره. دوباره ولتاژ ورودی رو خارج کنم. ولتاژ ورودی 1.8 ولت. فرکانس رو کم می‌کنم. خب فانکشن جنراتور خاموش میکنم. پس همونطور که دیدید به کمک یک ولتاژ ورودی، سلف، دیود و یک خازن و یک المان سویچ کننده ما میتونیم ولتاژ رو افزایش بدیم. بدیهیه که رله مدت زمان زیادی کار نمیکنه چون این قطع و وصل مداوم سبب خالزدگی روی پلاتین ها میشه. وقتی مدار قطعه ورودی در خروجی ظاهر میشه. حدودا همون 1.5 ولت رو داریم. حالا میخوام مدار دوم رو امتحان کنم. در این مدار دیگه از فانکشن جنراتور استفاده نمی کنیم. خود رله قطع و وصل میکنه. اینم آزمایش کنیم. اینجا ورودی ولتاژ مثبته و در اینجا خروجی. مثبت، منفی. حالا ولتاژ رو وصل میکنم. بوبین رله 12 ولته. پس من ولتاژ رو میذارم رو 12 ولت. 11.6. چرا در این مدار ولتاژ زیادی تو خروجی ایجاد نشد؟ دو تا دلیل داره. یکی اندازه سلفه، دومی فرکانس. رله نمیتونه با سرعت زیادی قطع و وصل کنه. بس فرکانس نمیتونه بالا بره. به همین دلیل ولتاژ زیادی در خروجی نداره. یک بار دیگه. این افزایش ولتاژ به علت ذخیره شدن در خازن هست. حالا میخوام شماتیک مدار رو براتون بکشم و روش اجرا رو براتون شرح بدم. خب این مدار بوستر چجوری کار میکنه؟ اول شماتیک رو براتون بکشم. این شماتیک این مدار. وقتی ماسفت روشن میشه جریان به این حالته. اینجا مثبت، اینجا منفی. اینجا آنود و اینجا کاتود. ولتاژی که وارد این سلف شده به صورت میدان مغناطیسی ذخیره میشه. جریان از این مسیر برمیگرده به منفی. حالا وقتی ماسفت خاموش بشه پولاریته تغییر میکنه. این به دلیل خواص سلفه. پس اینجا میشه مثبت، اینجا میشه منفی. یه ولتاژ مثبت هم اینجا داریم. پس مثبت، منفی، مثبت. مثل اینکه دو تا باتری پشت سر همن. ولتاژی که در اینجا داشت با ولتاژ سلف جمع میشه. به چه دلیل سلف دارای ولتاژه؟ وقتی میدان مغناطیسی شروع به فرو ریختن میکنه میدان مغناطیسی تبدیل به ولتاژ میشه. پس این ولتاژ ها با هم جمع میشن و ما در خروجی ولتاژ اضافه ای داریم. ولی منفی این کجاست؟ چون ما میدونیم مثبت، منفی، مثبت. پس یک منفی اینجا کمه. جریان که از اینجا جاری شد دور میزنه
و منفی از اینجا گرفته میشه. یعنی در واقع این منفی در اینجا قرار گرفته. من مطمئنم که شما اینو بلد بودید. این MOSFET به کمک سیگنال PWM روشن و خاموش میشه توسط این IC. این IC فیدبک داره، بس ولتاژ خروجی رو میسنجه و طبق فیدبک پالس رو برای گیت تعیین میکنه. ولی در مداری که ما ساختیم ما هیچ گونه فیدبکی نداریم. مدار ما تقریبا همینه، فقط به جای استفاده از MOSFET ما اینجا از یک رله استفاده کردیم. در واقع همین مداره. این سلف ماست. این دیود در اینجا قرار گرفته و این خازن. تنها چیزی که در اینجا قرار گرفته به جای MOSFET رله هست. ما اومدیم از پایه کام و نرمالی کلوز و نرمالی اوپن استفاده کردیم. یعنی چی؟ این داخل یک رله هست. دقت بفرمایید. بوبین رله دو تا پایه داره که ولتاژ میگیره. در اینجا یک پایه داریم وسط که اینجا دیده میشه تیغش. اینو میگیم کام یا مشترک. این پایه بدونی که رله فعال شده باشه مستقیما به یک پایه دیگه وصله. در اینجا دقت بفرمایید. ما به این میگیم نرمالی کلوز. ولی وقتی رله روشن بشه این تیغه وسط که کام هست میاد میچسبه به این پایه. پس این میشه نرمالی اوپن. ما از همین خاصیت برای قطع و وصل شدن ولتاژ استفاده کردیم. مثل یک MOSFET ولی با فرکانس خیلی کمتر. اینجا بوبین رله هست. این پایه کامه و این پایه نرمالی اوپن. پس وقتی بوبین رله ولتاژ بگیره این پایه به کام میچسبه و سبب میشه که جریان از این مسیر برگرده به منفی. حالا برای اینکه بوبین رله رو بتونیم محافظت کنیم از ولتاژ های گذرا یا بالا یه دیود هم اینجا قرار دادیم. برای جلوگیری از اسپایک یک خازن هم اینجا گذاشتیم. خازن 104 اینجا قرار میگیره. دقیقاً روی دوتا پایه رله. این پایه کامه. این نرمالی اوپنه. و اینم بوبین رله. که اینم دیود روی بوبین هست. حالا این مدار چطور راه اندازی شده؟ در اینجا دیگه ما از فانکشن جنراتور استفاده نمی کنیم. در این مدار ما فانکشن جنراتور رو به بوبین متصل کردیم تا بتونیم سویچینگ رو کنترل کنیم. ولی این مدار چجوریه؟ این مداریه که ما اینجا استفاده کردیم. ولتاژ مثبت اول وارد سلف میشه میاد رو پایه کام یا پایه مشترک. ولتاژ منفی به یک طرف بوبین رله متصله. پایه نرمالی کلوز متصله به طرف دوم بوبین رله. این دیود ماست که در اینجا قرار گرفته. این بوبین رله هست و این دیود محافظ که به صورت معکوس قرار گرفته. یعنی کاتود به ولتاژ مثبت که از این طریق وارد میشه متصله. و اینم خازن خروجی. تو این حالت دیگه نیاز به فانکشن جنراتور نیست. ولی رله مدت زمان طولانی نمیتونه کار کنه چون تیغه هاش دچار مشکل میشه. حالا میخوایم این مدار اینورتر رو بررسی کنیم. اینم یک مبدل افزاینده ولتاژه ولی سیمپیچ ثانویه داره. ما گفتیم ترانسی که در اینجا استفاده میشه ترانس سه سر هست. یعنی در اینجا یک سلف وجود داره. سیم اومده اینجا و دوباره در اینجا رسیده به اینجا. بس دو تا سلف در کنار همه. در بخش خروجی که ایزوله میشه یک سیمپیچ دیگه هست. تعداد دور این سیمپیچ بالاست. بس باعث افزایش ولتاژ میشه. یک سر سیمپیچ از طریق این مقاومت به بیس متصله. طرف دوم سیمپیچ به کلکتور. سیم وسط یا اینجا ولتاژ مثبت میگیره. حالا این مدار چجوری کار میکنه؟ اول شماتیکش رو بکشم. این مداریه که ما در اینجا میبینیم.
ولتاژ مثبت از اینجا وارد میشه. ما توی این مدار از 12 ولت استفاده کرده بودیم. از طریق این سلف و از طریق مقاومت کاهنده جریان میرسه به بیس. پس این ترانزیستور روشن میشه. ولی قبل از اون ولتاژ از اینجا حرکت کرده، سلف شارژ شده ولی روی کلکتور متوقفه. وقتی ترانزیستور روشن بشه، کلکتور به امیتر میچسبه و جریان از این مسیر خارج میشه یا برمیگرده به 0 ولت. پس اولین اتفاقی که میفته، جریان اینجا وارد شده، بیس فعال شده، ترانزیستور روشن شده، جریان از اینجا وارد شده، از طریق کلکتور رفته به امیتر. تو این حالت پولاریته به این حالت مثبت منفی. ولی اتفاقی که میفته، وقتی کلکتور به امیتر متصل بشه، ما در اینجا 0 ولت رو داریم. سلف در برابر تغییر جریان مقاومت میکنه، سبب میشه پولاریته تعویض بشه. بس در اینجا که منفی بود میشه مثبت و اینجا میشه منفی. سبب القا در این سیم پیچ میشه و در اینجا میشه مثبت و این ور میشه منفی. این ولتاژ منفی از این ور میاد و بیس رو خاموش میکنه. وقتی بیس ولتاژ نداشته باشه، ارتباط کلکتور و امیتر قطع میشه. بس دوباره جریانی که اینجا وارد شده بود قطع میشه. یعنی ما دیگه در اینجا 0 ولت رو نداریم، چون آزاد این مسیر. حالا دوباره در چرخه بعد دوباره ولتاژ وارد میشه و همون مراحل طی میشه. این روش کار این اینورتر هست. حالا در این اینورتر ما یک سیمپیچ ثانویه داریم. اینجا تعداد دور سیمپیچ بالاست که ما غالبا میگیم 220 ولت رو در خروجی میگیریم. این به حالت AC هست. حالا فرض رو بر این میذاریم که ما از این سیمپیچ ثانویه نمیخوایم استفاده کنیم. در واقع این مدار همون مدار بوستر میشه. فقط در اینجا یک دیود کمه و یک خازن که الان میخوام همینم براتون بکشم. خب کاری که ما اینجا کردیم، سیمپیچ ثانویه رو حذف کردیم و از یک دیود و خازن در بخش خروجی استفاده کردیم. امیتر به منفیه، کلکتور از این مسیر به دیود خورده و اینم بیس است. اینم مقاومت کاهنده جریان برای ولتاژ بیس. طبق روشی که تو این مدار براتون گفتم، جریان وارد میشه از این مسیر، بیس روشن میشه. ولتاژی که در اینجا بود از طریق کلکتور و امیتر به منفی میرسه. پس اینجا میشه 0. در لحظه اول پولاریته به این حالت بود، مثبت منفی. ولی به محضی که ترانزیستور روشن میشه، پولاریته برعکس میشه. اینجا میشه مثبت، اینجا منفی. پس این سلف سبب القا در این ور میشه، این ور میشه مثبت منفی و این منفی بیس رو خاموش میکنه. حالا چجوری ولتاژ افزایش پیدا میکنه؟ ما در اینجا ولتاژ مثبت رو داریم، منفی مثبت. پس یک ولتاژی در اینجاست، یک ولتاژ هم اینجا داریم. این دوتا با هم جمع میشن و از طریق دیود به خازن و مصرف کننده میرسه. حالا سرعت سویچینگ در این مدارها به چه چیزی بستگی داره؟ هر ترانسی با توجه به مشخصات سلف، مقاومت بیس و نوع ترانزیستور سویچینگ متفاوتی رو ایجاد میکنه. خب حالا نکته آخر. در این مدار شما به جای هسته فریت میتونید از هسته آهن هم استفاده کنید. این هسته فریت رادیو هست. اینم برای های ولتاژ تلویزیون. فرقی نمیکنه. فرید خاصیت مغناطیسی بیشتری داره. در این مدار چون سرعت سویچینگ پایینه، شما میتونید از دیودهای ضعیفتری هم استفاده کنید. لازم نیست حتما دیود فست یا شاتکی باشه. ولی تو مداراتی که سویچینگ بالا میره، حتما باید از دیود فست استفاده کنید. خب، اگر این ویدیو براتون مفید بود، ممنون میشم که لایک کنید و عضو کانال بشید. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.